با سلام دوستان عزیز، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه نهم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در این جلسه میخوایم به بحث مهم نقاط ورود با چرخش اجزا بپردازیم. این جلسه بسیار جلسه مهمی هستش چون ما میخوایم نکات تکمیلی و جزئیات نقطه ورود رو در استراتژی سطوح ولید خدمت دوستان بیان کنیم. خب ما در یک تعریف کلی بخوایم به این موضوع بپردازیم که ما نقطه ورودمون در استراتژی سطوح ولید به چه صورت هستش، اینه که ما دو حالت کلی رو میتونیم در نظر بگیریم. نقطه ورود ما در جهت روند باشه یا نقطه ورود ما در خلاف جهت روند. همونطور که در ویدیو قبلی خدمت دوستان عرضه شد و اشاره شد، اینکه ما روندمون رو با چرخش اسپن بی یا چرخش معتبر اسپن بی و زده شدن هایولوی 52 دوره تشخیص میدادیم. یعنی وقتی که اسپن بی ما میچرخید و یک هایولوی 52 دوره زده میشد، ما روند رو در اون تایم صعودی یا نزولی در نظر میگرفتیم. خب ما وقتی که میخوایم در دو تا حالت کلی نقطه ورودمون رو بررسی کنیم، یکی اینکه نقطه ورود ما کم ریسک و در جهت روند باشه، یعنی در جهت اسپن بی، و یکی اینکه نقطه ورود ما خلاف روند باشه، یه حالت ریسک پذیرتر و ریسکی تر در حقیقت ما نقطه ورودمون هستش. این دو حالت کلی رو در نظر میگیریم برای نقطه ورودمون و میایم نکات و جزئیات رو در این دو حالت خدمت دوستان اشاره میکنیم بهش. خب حالت اول که میشه نقطه ورود ما در جهت روند باشه. ما در ویدیو قبل خدمت دوستان مفصل توضیح دادیم که در استراتژی سطوح ولید ما برگشت هامون از سطوح ولید یا پول بک هامون به سطوح ولید و یا حتی شکست ها از سطوح ولید با تنکانسن هستش، یعنی با حرکت تنکانسن در حقیقت با هایولو 9 دوره تنکانسن ما تایید برگشت، شکست و پول بک ها را از سطوح ولید یا حتی از اجزا می گرفتیم. ما در سیستم معاملاتی ایچیموکو و مخصوصا استراتژی سطوح ولید ما کاری نداریم که در حقیقت کندل ما به صورت بادی یا شادو بسته میشه یا کلوز میشه در حقیقت، چون اینجا برای ما چرخش معتبر اجزا مهمه. در این سیستم ما وقتی که هایولو 9 دورهمون میچرخه، یه چرخش معتبر داره، یه لو 9 دوره میزنه به سمت پایین میچرخه، یا تنکانسنمون یه های 9 دوره میزنه به سمت بالا میچرخه، این چرخش میتونه با یه شادو هم اتفاق بیفته، یعنی با یک کندل شادو کندل های یا لو 9 دوره شکسته بشه. اینکه صرفاً بگیم حتما باید بادی باشه، نه، این ما تو بحث پرایس هست این بادی بودن حالا یا شادو بودن برای شکست ها. ما اینجا چون با چرخش معتبر اجزا بیشتر سر و کار داریم در ایچیموکو و حالا مخصوصا این استراتژی، و صرفاً این که بگیم خب کندلمون به صورت بادی یا شادو اینجا بسته شده و این چرخش در اثر حالا شادو یا کندل بادی بوده، این بس در این استراتژی و در این سیستم قابل تعریف نیستش، چون این بس بیشتر تو بس پرایس مهمه در شکست ها. خب ما قبلا خدمت دوستان عرض کردیم خیلی از شکست هایی که تو پرایس اتفاق میفته میتونه فیک بریک اوت بشه، یعنی شکست های نامعتبری برای ما باشه با کندل. وقتی ما میایم با تنکانسن تایید شکست سطوح رو میگیریم، یک اعتبار و یک دقت بالاتری از شکست سطوح مخصوصا سطوح ولید به ما میده. ما حتی برگشت هامون یا پول بک هامون از سطوح ولید یا از اجزا رو میتونیم با تنکانسن در نظر بگیریم. خب بریم سر بحث اصلیمون که خدمت دوستان عرض کردیم، نقاط ورود، تایید نقاط ورود با چرخش اجزا. خب در حالت کلی عرض کردم دو حالت، یکی نقطه ورود در جهت روند و خلاف جهت روند.
ما وقتی در جهت روند، یعنی در جهت چرخش اسپن بی میخوایم وارد پوزیشن بشیم، اینجا دیگه با چرخش تنکانسن باید تاییدیه نقطه ورودمون رو بگیریم. وقتی تنکانسن ما میچرخه، چرخش تنکانسن باید همجهت باشه با اسپن بی، کیجنسن و کراس. این خیلی مهمه. این میشه یک ورود کم ریسک با چرخش تنکانسن در جهت روند. شما اگه دقت کنید اینجا دوستان، به عنوان یک مثال، نقطه ورود ما در جهت روند ما از قبل باید حالا صعودی یا نزولی شده باشه. خب این صعودی یا نزولی شدن روند با چی هستش؟ خدمتتون عرض کردیم با چرخش اسپن بی و زده شدن هایولو 52 دوره. خب اینجا اگه دوستان دقت کنن، حالا این مثال خوبی اینجا میتونه برای ما باشه. اینجا اسپن بی ما، جایی که اسپن بی ما چرخیده و روند ما صعودی شده و ما میخوایم با چرخش تنکانسن تایید نقطه ورودمون رو داشته باشیم، یا جایی که اسپن بی ما چرخیده و روند ما نزولی شده و ما میخوایم با تایید تنکانسن نقطه ورود مناسبی داشته باشیم. خب من دنبال یک مثال مناسب میگردم که یک چرخش تأخیری داشته باشیم و بعدش با تنکانسن وارد بشیم. فکر کنم اینجا مورد مثال خیلی خوبی هم باشه. خب اینجا اگه دقت کنید ما روندمون از قبل صعودی هستش، یعنی خب اسپن بی ما این خط مشکی رنگ که قبلا خدمت دوستان عرض کردیم، این دقیقا همون اسپن بی شیفت صفر ما هستش که ما، یعنی اسپن بی کوموی ما هستش که ما شیفت صفر اینو دادیم و به لایو کندل لایو یا حال چارت منتقلش کردیم. علتاش هم خدمت دوستان عرض کردیم برای اینکه چرخش‌ها رو خیلی بهتر متوجه بشیم، چرخش‌های اسپن بی رو و مقایسهش کنیم با چرخش‌های بقیه اجزا و همینطور باکسایی که میکشیم، باکسای 50 دورمون رو از لایو کندل لایو خیلی راحت‌تر اینا رو بکشیم و تشخیص بدیم سطوح ولیدمون رو. چند تا کاربرد خیلی خوب داشت اسپن بی شیفت صفر که ما اینو انداختیم و کار ما رو خیلی راحت‌تر کرده در حقیقت نسبت به این اسپن بی کوموی ما. این دقیقاً همین حرکاتی که اسپن بی کوموی ما انجام میده، این اسپن بی شیفت صفر انجام میده، فرقی نمیکنه. این فقط ما 26 کندل به سمت عقب شیفتش دادیم یا شیفتش رو صفر کردیم در حقیقت و همراه این اجزای تنکن گیجن آوردیمش به لایو که حتی کراس هایی که یا برخورد هایی که بین اسپن بی و کیجنسن اتفاق میفته رو خیلی بهتر متوجه بشیم. ما قدما خدمت دوستان عرض کردیم در ایچی کلاسیک شما خطی داشتید به نام کوالیتی لاین که می اومدن در حقیقت کیجنسن رو 26 کندل به سمت جلو شیفت میدادن که برخوردهای این که اسمش رو میذاشتن خط کوالیتی لاین و برخوردهای این خط کوالیتی لاین که همون خط کیجنسن که 26 کندل به سمت جلو شیفت شده رو با اسپن بی کوموی ما بررسی میکردن. ما اینجا آمدیم در حقیقت اسپن بی رو شیفت صفر کردیم، فرق نمیکنه و به همزمانش کردیم با کیجنسن و این برخوردار رو اینجا بررسی میکنیم. هیچ فرقی نمیکنه، یعنی فرض کنید اینم یه حالت همون کوالیتی لاین هستش اتفاق افتاده، ولی خب اونجا شما کیجنسن رو 26 کندل به سمت جلو شیفت میدادید، ما اینجا اسپن بی رو شیفت صفر کردیم و برخوردهاشو با کیجنسن یا این چرخش‌هاش که چرخش‌های همزمانی بیشتر منظورمونه با کیجنسن بررسی میکنیم. خب بریم سر بحث اصلیمون که تایید نقطه ورود در جهت روند بود. گفتیم دو حالت کلی رو بررسی میکنیم برای نقطه ورودمون که نقطه ورود ما در جهت روند باشه یا در جهت روند نباشه و نکات و جزئیاتش رو برای هر دو مورد مفصل میخوایم در این ویدیو خدمت دوستان توضیح بدیم که ویدیو بسیار مهمی هم هستش این جلسه. خب برای حالت اول که تایید نقطه ورود ما در جهت روند هستش و ما با تنکانسن میخوایم تایید نقطه ورود بگیریم، چون نقطه ورود ما تاییدمون با تنکانسن هستش. خب از قبل مشاهده میکنید که این روند ما صعودی هستش. این اسپن بی که اسپن بی شیفت صفر ما میشه، خط مشکی رنگ
صعودیه، از قبل چرخیده، یه های 50 دوره زده و روند ما حالا از گذشته صعودی شده، روی چارت مشخصه. خب اینجا اگه دقت کنید ما یک کراس نزولی اینجا زده، یعنی حتی کیجنسن ما هم صعودیه، چون از قبل کیجنسن ما هم چرخیده، اون های 26 دوره زده شده و یک روند صعودی ما داریم. خب اینجا یه حالت اصلاحی به وجود میاد و ما یک کراس نزولی بین تنکانسن کیجنسن ایجاد میشه. این قسمت یک کراس نزولی بین تنکانسن و کیجنسن ایجاد میشه. خب ما آیا مجاز هستیم؟ چون الان در جهت روند نیستیم، خب ورودمون یه ورود پرریسک میشه که اگه بخوایم ما خلاف روند یا خلاف جهت اسپن بی یا حتی کیجنسن وارد بشیم، ما ورودمون یه ورود پرریسک میشه. پس وقتی این کراس زده میشه، بعدش اگه دقت کنید میاد یک کراس صعودی زده میشه، اینجا کراس صعودی زده میشه و وقتی کراس صعودی زده میشه یک های 9 دوره اینجا در حقیقت برای ما شکسته میشه. اگه ما یه باکس 9 دوره اینجا بکشیم، یک های 9 دوره اینجا برای ما همزمان با این کراس یک های 9 دوره هم شکسته میشه. یعنی با کراس تنکانسن کیجنسن، کراس صعودی تنکانسن کیجنسن، حرکتی که به سمت بالا تنکانسن انجام میشه یک حرکت معتبره و یک های 9 دوره اینجا زده میشه یا های 9 دوره شکسته میشه. خب اینجا دیگه در این نقطه که ما یه های 9 دوره مون زده میشه، شکسته میشه، دقیقا این نقطه، البته این چرخش تنکانسن ما اینجا بوده، چرخش تنکانسن ما اگه بندازیم اینجا تقریبا یه مقدار جلوتره، چرخش تنکانسن ما اینجا میشه، ولی ما نمیتونستیم اینجا وارد بشیم. حتی اگه این چرخش یه چرخش معتبر بود این قسمت و یه های نوتون میشد. چرا؟ چون تنکانسن ما هنوز کراس صعودی نداده. گفتیم ما حالت اول رو داریم بررسی میکنیم، ورود با تنکانسن در جهت روند. در جهت روند اسپن بی هستش، در جهت اسپن بی، در جهت کیجنسن و در جهت کراس. خیلی مهمه. چرا ما اینجا زیر کیجنسن نباید وارد بشیم؟ چون ممکنه این اتفاق برای ما بیفته و بعدش این حرکت، همچین حرکتی ممکنه اینطوری زده بشه. ما اگه منتظر نباشیم که کراس صعودی اتفاق بیفته و تنکانسنمون بره بالای کیجنسن، ممکنه این حرکت زیر کیجنسن زده بشه و کلا روند به سمت پایین حرکت کنه و ما اگه اینجا عجله میکردیم و با این چرخش که اینجا اتفاق میافتاد، حالا ما اینو اگه این قسمت رو اگه در نظر، این قسمت اگه چرخش رو در نظر نگیریم، چون چرخش ما اینجا اتفاق افتاد دیگه، دقیقاً چرخش ما اینجا اتفاق افتاد. ما اگه میخواستیم با این چرخش وارد بشیم، اگه ثبت نمی کردیم که این کراس اتفاق بیفته و تنکانسن بره بالای کیجنسن، احتمال داشت یه چرخش نزولی یا یک لوی 9 دوره زیر کیجنسن زده بشه و دقیقاً ما خلاف پوزیشن وارد می شدیم. این نکته خیلی مهمیه. وقتی که ما میگیم نقطه ورودمون با چرخش تنکانسن در جهت روند باشه، یعنی در جهت اسپن بی، در جهت کیجنسن و در جهت کراسمون. و همین این نکته خیلی نکته مهمیه دوستان که دارم خدمتتون عرض میکنم و شما رو خیلی کمک میکنه از استاپ خوردن و وارد شدن در جهت خلاف پوزیشن. ما اینجا این تو این قسمت، بله ما اینجا یک های 9 دورمون زده شده و چرخش حتی معتبر تنکانسن رو داشتیم. باکسی اگه بندازیم اینجا مشخصه، اینجا اصلا به این صورت های 9 دوره ما زده میشه، ولی چون تنکانسن ما هنوز کراس نداده، چون این کراس ما نزولی بوده، پس صبر میکنیم کراس بده و
بیاد تنکانسنمون بالای کیجنسن یه های 9 دوره هم بزنه، اونجا میتونیم با خیالت راحت وارد پوزیشن بشیم. چون اگه این صبر نکنیم این اتفاق بیفته، ممکنه این حالت که عرض کردم اتفاق بیفته که زیاد هم این اتفاق میفته. پس موقعی که ما نقطه ورودمون رو در جهت روند با تنکانسن میگیریم، باید در جهت اسپن بی کیجنسن و مخصوصا کراس باشه. اینجا ما یه کراس نزولی داشتیم، اینجا اومده یه های 9 دوره زده. مجاز نبودیم اینجا تو این های 9 دوره تو این قسمت وارد بشیم. چرا؟ چون تنکانسنمون زیر کیجنسنمونه. دقت کنید ممکنه میاد این حرکت رو راحت بزنه و روند به سمت پایین اتفاق بیفته و تشکیل بشه. پس بعد صبر کنیم کراس انجام بشه، یه های 9 دوره باید تنکانسن بزنه دیگه. اونجا نقطه ورود ما در جهت روند، در جهت کل اجزا هست. در حقیقت وقتی میگیم در جهت روند، این در جهت کل اجزا هستش، در جهت اسپن بی کیجنسن و حتی کراس ما. خب این یه حالت اول، نقطه ورود در جهت روند. خب اینجا حتی مشاهده میکنید دیگه، حتی ما بعدش یه کومه جامونده هم داریم که گفتم عرض کردیم تو جلسات گذشته، خود این کومه جامونده میتونه برای شما در مرحله اول تایید ادامه روند باشه و در آینده که میره به یه سطح ولیدی برخورد میکنه و برگشتاری میتونه برای شما تیپی باشه. حتی این تیپی در حقیقت سطح ولیده، یک نشانه ای میشه این کومه جامونده که بیاد این تارگت سطح ولیدمون رو که نزدیکش هست تاچ کنه. خب ما وقتی که با تنکانسن تایید نقطه ورود میگیم در جهت روند، تارگت اول ما میشه سطح ولید بعدی. پس وقتی که با تنکانسن تایید نقطه ورود میگیریم در جهت روند، در جهت اسپن بی کیجنسن کراس، تیپی اول ما میشه سطح ولید بعدی که مشاهده میکنید رفته با یک مومنتوم خوبی هم و سطوح ولید بالاتر رو برای ما تاچ کرده. خب این حالت خیلی میتونه اتفاق بیفته، یعنی ورود با تنکانسن، تایید نقطه ورود با تنکانسن در جهت روند. فقط باید این نکته رو رعایت کنید که وقتی که در جهت روند هستید یک کراسی خلاف روند زده میشه، باید صبر کنید که بیاد اون کراس رو در جهت روند بزنه. مثلا اینجا کراس نزولی زده، باید صبر میکردید که یک کراس صعودی تشکیل بشه که وقتی کراس صعودی تشکیل میشه در حقیقت تنکانسن میاد بالای کیجنسن دیگه و این سطح مقاومتی برای ما یه جورایی سطح مقاومتی فلت کیجنسن برای ما شکسته میشه دیگه. اینجا ما توی این محدوده میتونیم با زده شدن های 9 دوره وارد پوزیشن بشیم با حالت کم ریسک‌تر و ریسک پایین‌تر. خب بریم مثال های دیگر رو از این دست بررسی کنیم که تایید نقطه ورود ما در جهت رونده. این هم یک مثال دیگه دوستان نگاه کنید. اینجا روند ما از قبل چی هستش؟ ما اصلا در بین روند هستیم، در میانه روند هستیم. روند ما از قبل صعودیه، اسپن بی ما صعودیه، کیجنسن ما صعودیه. اینجا ما در حقیقت یه اصلاحی داشتیم. این حرکت های اسم مانند خیلی حرکت های جالبی میتونه باشه در میانه روند. دوستان اینطوری تنکانسن ما میاد یه حالت اسم مانند میزنه. این حرکت های اسم مانند خیلی میتونه در حقیقت برای ما نکته داشته باشه، برای ورودمون خیلی میتونه نکته داشته باشه. حرکات اسم مانند حرکات خیلی مهمی هستش. خب اینجا اگه دقت کنید تنکانسن ما یه چرخش داشته قسمت. خب آیا ما مجاز بودیم با این چرخش تنکانسن وارد بشیم؟ این چرخش تنکانسن حتی اومده اینجا لوی 9 دورم زده. آیا مجاز بودیم؟ دقت کنید یک لوی 9 دوره هم
برای ما زده شده. بله، حتی از این قسمتی که چرخیده باید 8 تا بیای، چون چرخش داشتیم. اینجا در حقیقت میشه اینجا توی نقطه مشخصه دیگه، لوح 9 دوره زده شده و چرخشش یه چرخش معتبر هم هستش. آیا مجاز بودیم با این چرخش وارد بشیم؟ خیر، چون اولا که این چرخش در جهت روند نبوده، یعنی اولین چیزی که ما میایم بررسیش میکنیم اینیم چرخش تنکانسن ما در جهت روند نیست، در جهت اسپن بی و حتی کیجنسن ما نیستش. نکته مهم بعدی اینه که ما بالای چرخش تنکانسن ما بالای کیجنسن ما هستش. این خیلی مهمه. در حالت ایچی کلاسیک اگه دوستان یادشون باشه یه تیپسی میگفتن خب هر جا فلت کیجنسن دیدیم و یه هفته هشتی تنکانسن هم دیدیم، وارد پوزیشن بشید در جهت هفته هشتی. اصلا که این اشتباهه. شما ممکنه اولا چرخش شما تنکانسن معتبر نباشه، اصلا نرسه به این فلته. دوم هم ممکنه چرخش معتبر باشه مثل اینجا، بیاد یه شادو بزنه به این تنکانسن و سریع برگرده بالا. پس این نمیتونه یه ورود مناسب و کم ریسکی باشه این تیپس. و اکثر مواقع متاسفانه استاپ فعال میشه و خلاف جهت پوزیشن وارد میشید. این تیپس به نظر من این تیپس کاملی نیستش، چون نیومده تبدیل به استراتژی بشه. خب اینجا چرخش تنکانسن ما دقت کنید بالای کیجنسن ما هستش. ما اینجا نمیتونیم وارد بشیم، چون این احتمال میدیم که اگه ما وارد بشیم اینجا، اگه وارد بشیم دقیقا اینجا ماده یه لوح 9 دوره زده. لوح 9 دوره کجا زده؟ دقیقا روی کیجنسن ما زده. ممکنه بعدش اینطوری برگرده بره سمت بالا. پس بعد صبر کنیم که حداقل یک کراس نزولی تشکیل بشه، بعد فکر کنیم به نقطه ورودمون که میتونیم ورود ما مناسب باشه یا نباشه. بعد از که کراس نزولی هم تشکیل شد میایم بررسی میکنیم، میبینیم ورود ما در خلاف رونده، یک ورود پرریسکه. کی باید اینجا بعد از کراسه، حالا من تو بحث نقطه ورود در خلاف جهت روند میخوام این نکته رو بگم، الان زود اینو بگم چون ما الان داریم فعلا نقطه ورود رو در جهت روند بررسی میکنیم. در خلاف جهت روند هم میگم این بحثشو نکاتشو کامل به دوستان خدمت دوستان عرض میکنم. اینجا چون حتی کراس هم زده شده ولی باز در خلاف جهت روند هستیم، باز ورود اون ریسکیه. در صورتی میتونستیم وارد بشیم که این بیاد بعد از کراس تنکانسن بیاد یه پول بک به زیر کیجنسن بزنه، یه پول بک یعنی یه لو بزنه، یه پول بک به زیر کیجنسن بزنه، یه لو بزنه، تازه بعدش هم باید بیام تاییدیه بگیریم، تاییدیه چیکو رو بگیریم که از حال کیجن خارج بشه. حداقل یک دو تا تاییدیه دیگه هم باید بگیریم که ورودمون باز یه مقداری اون ریسکش کمتر بشه. این الان در خلاف رونده دارم خدمتتون عرض میکنم. حالا وارد بحثش نمیشیم، در فرصت مناسب وارد این بحث هم میشیم. حالا اجازه بدید که این نکات در جهت روند و ورود رو تکمیل کنیم، وارد این بحث جذاب ورود در جهت خلاف روند میشیم. فقط میخواستم اینو خیلی دوستان یادآوری کنم که ما حتی اینجا کراس هم اگه زده شده بعد اجازه میدادیم که تنکانسن بیاد یه پول بک به زیر کیجنسن بزنه، یه لو بزنه. اونجا میتونستیم که با حالت یه مقداری ریسپذیری کمتر وارد بشیم. ولی در کل ورود در خلاف جهت روند خب ریسپذیری خودشو داره. ما اینجا اجازه نداشتیم وارد بشیم. چرا؟ چون اینجا نیومد لو بزنه زیر چی؟ یعنی اینجا که نمیتونستیم وارد بشیم. اینجا وارد میشدیم بالا یکی جنسنمون بود، ممکن بود چه اتفاقی بیفته؟ این اتفاق بیفته، بیاد یه پول بک بزنه، تنکانسن به کی جنسن ما برگرده، قیمت به سمت بالا. دقیقا این اتفاق ممکن بیفته که خیلی زیاد هم اتفاق میفته. حالت بعدی که امکان داشت اتفاق بیفته این حالت بودش که در حقیقت این حالت، یعنی یک کراس تشکیل بشه،
ما بعد از این کراس ها معمولا یه برگشت داریم. کراس هایی که به صورت همزمانی نیستش، یعنی همزمان باهاش تنکانسن و کیجنسن همزمان با هم هایولو 9 دوره و 26 دوره شکسته نمیشه، با تأخیر چرخش تنکانسن و کیجنسن و کراسش حتی ما معمولا یه برگشت داریم دیگه. خب اینجا مجاز نبودیم وارد بشیم، یعنی با این کراس هم که اصلا اجازه نداشتیم وارد بشیم. مثلا کراس معتبر نیست. چرا؟ چون این کراس رو کیجنسن تایید نکرده. کراس نزولی یا صعودی رو در حقیقت کیجنسن باید تایید کنه. یعنی وقتی که ما کراس صعودی میزنیم، بعد کیجنسن وقتی میاد یک های 26 دوره میزنه، در حقیقت میاد کراسمون رو تایید میکنه. یا وقتی ما یک کراس نزولی داریم بین تنکانسن کیجنسن، وقتی که کیجنسن میاد لوی 26 دوره میزنه، در حقیقت میاد کراس نزولی رو تایید میکنه. خب این کراس هم که اصلا کیجنسن تایید نکرده، فلت بوده. تنکانسن هم که اصلا نیومده زیر این کیجنسن ما بچرخه یه لو 9 دوره بزنه. پس اینجا اصلا اینجا مجاز نبودیم وارد بشیم. یعنی دوستانی که میگن ما با کراس وارد میشیم، کراس تأخیر داره، بله کراس ها تأخیر داره یه مقداری، ولی بستگی داره با چه کراسی وارد بشیم. ما وقتی چرخش همزمانی اومدیم مطرح کردیم، در چرخش های همزمانی که کراس هم اتفاق میفته، گفتیم رود کراس زیر مجموعه ای از چرخش های همزمانی هستش. ما اومدیم یک کلمه خدمت دوستان گفتیم چرخش همزمانی که یک کلمه جامع و کاملی باشه که کل مفاهیم رود کراس ها رو در بر بگیره دیگه. ما تو چرخش های همزمانی ممکنه رود کراس داشته باشیم یا نداشته باشیم. یعنی در حقیقت رود کراس ها زیر مجموعه‌ای از واژه یا کلمه چرخش های همزمانی هستن. چرخش همزمانی خیلی در بر گیرنده و جامع تر هستش و رود کراس ها رو در بر میگیره. خب ما وقتی چرخش همزمانی داشته باشیم اینجا، یعنی همزمان حالا هایولوی 9 دوره 26 دوره و حتی 50 دوره شکسته بشه، دیگه اینجا با اون کراسه مجازیم وارد بشیم، چون چرخش همزمانی داریم. ولی وقتی چرخش همزمانی نداریم مجاز نیستیم با این کراسه وارد بشیم، چون کراسه هم تایید نشده. حالا دوستان به این کراسه میگن کراسای فیک، ما میگیم کراسی که با تأخیره، یعنی چرخش همزمانی نیستش. کراسی که با چرخش همزمانی باشه بعدش اصلا ما یک حرکت با مومنتوم داریم، با مومنتوم بالا داریم. ولی کراسی که با تأخیر باشه، یعنی چرخش های تنکانسن کیجنسن با تأخیر باشه و کراس هم انجام بشه، خب مشاهده میکنید که این کراس انجام شده، اصلا کیجنسن نچرخیده که بیا لو بزنه دیگه. اگه همزمان با این کراس کیجنسن هم لو میزد، مطمئن باشید که این حرکت با مومنتوم بالاتری در حقیقت تشکیل میشد. خب اینجا ما این بالا مجاز نبودیم وارد بشیم، چون چرخش تنکانسن ما بالای کیجنسن ما بود. با این کراس هم مجاز نبودیم وارد بشیم، چون این کراس نتیجه چرخش همزمانی نبود. اینجا مجاز نبودیم وارد بشیم، چون باید یک لوی 9 دوره زیر این کیجنسن تشکیل میشد که ما میتونستیم حتی یه مقداری با ریسپذیری کمتری وارد بشیم. در نتیجه باید منتظر میموندیم که این کراس صعودی زده بشه. مشاهده میکنید کراس صعودی که بین کیجنسن و تنکانسن کیجنسن زده میشه، اینجا دیگه بعد از کراس یک های 9 دورم زده میشه. ما دیگه اینجا دیگه مجازیم وارد بشیم، وارد پوزیشن بشیم. مشاهده میکنید دیگه تا تارگت سطح ولید بالاتر. این نکته خیلی مهمه دوستان، نکته که دارم خدمتتون عرض میکنم. اینو باور کنید نتیجه چندین سال وقت گذاشتن روی همین سیستم معاملاتیه، روی استراتژیه که به این نکات رو در حقیقت استخراج کردیم، کشیدیم بیرون. ببین اینجا خیلی به شما میتونه کمک بکنه. یعنی شما اگه اینجا وارد میشدی، با این کراس وارد میشدی، قطعا استاپ شما وارد میشد، استاپ شما زده میشد. اینجا اگه وارد میشدی باز با یه ورود باز کم ریسک بود، ریسکی بود، چون ممکن بود عرض کردم با چرخش میزنه، حتی چرخش هم معتبر بوده، ممکن بود از روی فلت برگرده. هیچ تضمینی نبود که شما بگین، چون ما اصلا تو این استراتژی کاری به کندلا نداریم.
بله کندلا برای ما های و لو رو مشخص میکنن، چرخش اجزا رو مشخص میکنن، ولی اینکه بگیم این کندل بادی بسته شده زیر کی جنسن، نمیدونم یا شادو بسته شده، ملاکی برای برگشت و پولبک نیست. نیاید پولبک ها رو با کندل از اجزای ایچی بررسی کنید. شما برگشت ها و شکست ها رو عرض کردم با چرخش های معتبر تنکانسن در نظر بگیرید. ما اینجا اگه صرفاً می اومدیم با این چرخش تنکانسن بالای کی جنسن پوزیشن فروش می گرفتیم، احتمال اینکه از سطح کی جنسن ما برمیگشت به سمت بالا خیلی زیاد بود. پس چرا این ورود پر ریسکی انجام بدیم؟ حتی با این کراس، چون این کراس یک کراس همزمانی نبوده که همزمان باش لو 26 دوره یا حتی 50 دوره زده بشه. پس این کراس معتبری هم نمیتونه واسه ما باشه. مشاهده میکنید بعدش چه اتفاقی افتاده؟ یک کراس سعودی زده شده، یه های 9 دوره زده. دیگه اینجا وقتی کراس سعودی زده میشه های 9 دوره، همه اجزا در جهت چرخش تنکانسن میشن. یک ورود کم ریسکیه. تمام اجزا در جهت چرخش تنکانسن میشن اینجا. کراسمون هم همینطور. کراس همونطور. اینجا نگاه کنید دوستان، ما اینجا چرخش هم داشتیم. دقیقا اینجا یه چرخش هم داشتیم. فکر کنم چرخش معتبری هم بوده. درسته؟ بله. چرخش معتبری هم بوده. چون اگه ما یه باکس 8 دوره بندازیم و نقطه‌ای که چرخش انجام میشه میاد و بله چرخش معتبری هم بوده. حالا درسته که بیشتر لو از دست داده، حالا نمیشه بگیم بیشتر لو از دست داده اینجا دوستان، بیشتر ما لو از دست دادیم، ولی با این چرخش اگه چرخش معتبری هم بود، یعنی اگه این چرخش در اثر از دست دادن لو 9 دوره نبود، های 9 دوره شکسته میشد، یعنی می اومد اینجا، بازم مجاز نبودیم. چرا؟ چون هنوز تنکانسن ما زیر کی جنسن کراس ندادیم، کراس سعودی. بعد اجازه میدادیم که تنکانسن ما بیاد بالا یکی جنسن و یه های 9 دوره بزنه، با خیال راحت وارد بشیم تا تارگت سطح ولید بالاترمون. چرا؟ چون اگه ثبت نمی‌کردیم این اتفاق ممکن بود بیفته. این اتفاق دقیقاً تنکانسن می اومد زیر کی جنسن میچرخید یا رو پول بک میزد و یک لو 9 دوره میزد. این اتفاق ممکن بیفته. ما در این استراتژی میخوایم به قطعیت نزدیک بشیم دیگه. میخوایم این نقطه ورود ما با ریسک خیلی پایین تری باشه، وین ریت ما بره بالاتر. در حقیقت هر چقدر که ما اینا رو توی استراتژی نکات و جزئیات تکمیلی نقطه ورودمون رو تکمیل تر بکنیم، ورود ما کم ریسک‌تره، وین ریت ما بالاتره و حتی ریسک به ریواردی بهتری داریم. این خیلی مهمه. خب بریم مثالای دیگر رو بررسی کنیم. فکر کنم این روش اول که نقطه ورود در جهت روند بود و حالا دو تا مثالی که زدیم خیلی مفصل هم توضیح دادیم. یعنی امیدوارم که دوستان این نقطه ورود در جهت روند با چرخش تنکانسن براشون حسابی جا افتاده باشه. پس ما اینجا اجازه نداشتیم وارد بشیم، بعد ثبت میکردیم تنکانسن بیاد یک کراس سعودی بده، یه های 9 دوره بزنه، حرکتش کلا در جهت روند باشه. درسته اسپن بی روندسازه، ولی نقطه ورود ما وقتی کم ریسک میشه با چرخش تنکانسن که در جهت اسپن بی کی جنسن و کراس باشه. این کراس خیلی مهمه، چون اگه ثبت نمی کردیم اینجا با این چرخش، حتی اگر این چرخش هم معتبر بود، حتی اگر این چرخش هم اینجا معتبر بود، یعنی یه های 9 دوره میزد، اینجا بیشتر
در اثر دست دادن لو بوده یا جابجایی لو بوده، این چرخش نمیشه معتبره. چرخش معتبر هستش که در اثر شکست های و لو 9 دوره، 26 دوره، 50 دوره باشه. ما چرخش معتبر رو گفتیم دیگه. چرخشی که در اثر جابجایی های و لو یا از دست رفتن های و لو باشه برای معتبر نیست. اینجا بیشترش در اثر جابجایی لو بوده، پس چرخ معتبر نیست. حتی میگم اگر این چرخش معتبر بوده می اومد اینجا یه شادو بالاتر هم میزد این کندل، ما اجازه نداشتیم وارد بشیم چون کراس ما نزولی بود، یعنی نقطه ورود ما ترین کانسن در جهت کراس ما نبود. پس صبر می‌کردیم یه کراس صعودی بزنه. ترین کانسن وقتی که تو صعودی میزنه خب ترین کانسن میاد بالا، یکی جنسن طبیعیه دیگه. یه های 9 دوره هم که زد با خیال راحت میتونستیم وارد بشیم. اگر این اتفاق ثبت نمی‌کردیم اتفاق بیفته، این استاپایی که چپ و راست متاسفانه دوستان تو پوزیشنشون زده میشه، علتش همینه. این اتفاق به راحتی میتونه اتفاق بیفته، این ترین کانسن بیاد زیر که جنسن ما بچرخه به همین راحتی. پس بعضی موقع داشتن استراتژی مناسب خیلی میتونه به ما کمک کنه که ما رو از اشتباه در جهت روند نجات بده، در حقیقت در جهت روند مخالف ما رو نجات بده. خب 2 تا مثال خیلی خوب زدیم از نقطه ورود در جهت روند. حالا اینا در جهت روند بود. بعضی موقع ما دوستان چرخش همزمانی داریم، یعنی همه اجزا های و لو همه اجزا با هم زده میشه. این حالت ایدئاله دیگه. چرخش های همزمانی کلا این بهش میگیم حالت ایدئال، یعنی کم اتفاق میفته. اکثرا این چرخش های با تأخیر ما داریم کلا روی چارت. چی؟ ما اکثرا چرخش های با تأخیر داریم، کراس های با تأخیر، چرخش های با تأخیر، سوچا. این چرخش های همزمانی که همزمان های لو 9 دوره 26 دوره بیشتر، حالا منظورم 26 و 50 دوره است، زده میشه. خب این حالت خیلی ایدئاله. یعنی فکر کن همزمان با کراس تکانسن که جنسن 26 کندل جلوترم سویچ کومو داریم و همزمان با چرخش کی جنسن اسپن بیا ما میچرخه. این حالت ایدئاله. گفتیم در چرخش های همزمانی ما بعدش انتظار حرکت با موتور قوی داریم، بره تارگت سطح بالاتر رو برای ما حتی بدون پولبک بزنه. چرخش همزمانی که در جلسات قبل مفصل توضیح دادیم و بسیار هم مهمه، نوید حرکت با موتور قوی رو در اول چرخه تا به ما میده. خب بریم یه مثالی از چرخش همزمانی بزنیم. تو همین روش اول که نقطه ورود با در جهت روند بود. خب دوستان نگاه کنید اینجا، این قسمت رو نگاه کنید، اینجا رو، این منطقه رو نگاه کنید. ما اینجا یه چرخش همزمانی داریم دیگه، اجزا با هم چرخیده با یه اختلاف جزئی. گفتیم در حد 1-2 کندل رو با چرخش همزمانی حساب میکنیم. چرخش اجزا با اختلاف 1-2 کندل رو ما چرخش همزمانی حساب میکنیم. بیشتر 3 کندل به بالا رو دیگه چرخش همزمانی حساب نمیکنیم. در حد 1-2 کندل باز میتونیم با ما چرخش همزمانی اینا رو حساب کنیم. خب اینجا اگه دقت کنید قبلش این چرخش نزولی بوده، حرکت ارزم حضور شما کی جنسر ما نزولی بوده، تنکانسرمون اونجا اومده لو زده، قبلش نزولی بوده. اینجا با هم اجزا چرخیدن، یعنی یه چرخش همزمانی داشتیم حتی بین تنکانسن و کی جنسن با اختلاف جزئی. با یه اختلاف جزئی ما چرخش ها رو داشتیم در حد 1-2 کنده، قابل قبوله. خب بعدش نگاه کنید، تنکانسن ما چرخیده، های 9 دوره زده، کی جنسن ما بعدش با یه اختلاف 1-2 کندل چرخیده، های 26 دوره زده. همه اجزا در یک جهت شدن، در جهت اسپن بی شدن که از قبل صعودی بوده، چرخش همزمانی بوده و بعدش یک حرکت با مومنتوم قوی اتفاق افتاده، رفته تارگت سطح ولی بالاتر رو برای ما تاچ کرده. ببین اهمیت چرخش همزمانی برای ما نشون میده که این چرخش های همزمانی چقدر مهمه دوستان.
چرخش همزمانی، وقتی همه اجزا با هم یا با اختلاف جزئی در یکی دو کندل میچرخن. بیشتر چرخش همزمانی رو ما تو بحث کیجنسن و اسپن بی مطرح کردیم، ولی تو بحث تینکانسن و کیجنسن هم چرخش همزمانی داریم. وقتی که این سه تام که با هم میچرخن، یعنی هم تینکانسن کیجنسن و اسپن بی، یه حالت بسیار ایدئاله و یک حرکت با مومنتوم بالا رو ما بعدش مشاهده میکنیم که اینجا الان مشاهده میکنید دیگه. پس نکته دوم در نقطه ورود در جهت روند، و این روند ما از قبل صعودی بوده، ما اینجا یک چرخش همزمانی بین تینکانسن کیجنسن داشتیم. تینکانسن ما چرخیده، همزمان باش با اختلاف جزئی کیجنسن ما چرخیده، حالا 9 دوره 26 دوره با هم تقریبا شکسته شده و همه اجزامون در جهت روند شده، در جهت اسم بی شده. کراسمون هم که مشخص صعودی شده و نوید یک حرکت با مومنتوم قوی دیگه. اجزا همه بالای ابر و یه حالت ایدئال اتفاق افتاده. خب این نکته دوم بود از نقطه ورود ما در جهت روند، یعنی موقعی که همه اجزا با هم چرخش همزمانی دارن و میچرخن، یه حالت ایدئاله و تو چرخش‌های همزمانی ما میتونیم همزمان با زده شدن های و لو مشترک اجزا حتی وارد بشیم. یعنی ما در نظر میگیریم که این مثلا شادو، حالا این نقطه میشه های مشترک 9 دوره و 26 دوره. مثلا اینجا ما در نظر میگیریم که این نقطه ما میشه های مشترک 9 دوره و 26 دوره. یه مقدار بالاتر از این ما میتونیم نقطه ورود رو در نظر بگیریم، چون دیگه میگیم اگه زده بشه چرخش همزمانی اتفاق میفته. نشانه‌های چرخش همزمانی چیه؟ های و لو مشترک اجزا. یکیشه نزدیک شدن اجزا به هم، یا به صورت نزدیک به هم نزدیک میشن، به صورت فلت کنار هم قرار میگیرن. اینا میتونه نشانه‌هایی از چرخش‌های همزمانی باشه، نزدیک شدن اجزا به هم و مشترک شدن های و لو اجزا، یا های و لو اجزا به هم خیلی نزدیک میشه با یه اختلاف جزئی، نه زیاد، خیلی با اختلاف جزئی که ممکنه با یک کندل بیاد سریع های و لو رو بزنه و چرخش همزمانی اتفاق بیفته. این میشه نشانه‌های چرخش همزمانی برای ما. پس ما نکته دوم که تو نقطه ورود در جهت روند بود، همون چرخش‌های همزمانی هستش که وقتی که ما چرخش همزمانی داشتیم، داریم در حقیقت همه اجزا در یک جهت کنار هم قرار میگیرن و خود چرخش‌های همزمانی میتونه برای ما نوید یک حرکت با مومنتوم قوی یا مومنتوم بالا باشه. خب بریم یک مثال دیگه از این چرخش همزمانی ببینیم پیدا میکنیم روی چارت. ببین اینجا باز دوستان همچین حالتی رو داریم. بله دقت کنید، این مثال خیلی خوبی هستش. اینجا ما اینجا یک همچین حالتی رو داریم. بله دقت کنید، این مثال خیلی خوبی هستش. اینجا ما اینجا یک کراس اول نزولی داریم. از این بالا بررسی کنیم که اون مورد اول من پوشش بدیم. اینجا ما یک کلاس نزولی داریم. با این کلاس نزولی معذرت میخوام، ما یه چرخش در حقیقت تینکانسن داریم، یه چرخش نزولی تینکانسن داریم اینجا. با این چرخش یا زده شدن لو 9 دوره تینکانسن آیا مجازیم وارد بشیم؟ نه، چون بالای کیجنسن هستیم. ممکنه این اتفاق بیفته، این بیاد حتی این چرخش معتبر رو بزنه و بعدش این اتفاق بیفته، بیاد بالای کیجنسن ما پول بک بزنه، یه های 9 دوره بزنه و اینطوری این اتفاق دقیقاً بیفته. پس ما مجاز نیستیم، باید صبر کنیم کراس نزولی زده بشه. آیا بعد از کراس نزولی مجازیم؟ خیر، چون بعد از کراس نزولی ما کیجنسن ما همزمان چرخش نداره که ما بگیم بعد از این کراس کیجنسن ما هم چرخیده و این کراس ما رو تایید کرده. چون اصلا مشخصه ما اگه یه باکسی از این کراس شما بندازید، لو 26 دوره ما کجا میفته؟ لو 26 دوره ما اینجا میفته. این میشه لو 26 دوره ما. ببین چه فاصله زیادی داره از کراس ما. پس مشخص اصلا چرخش همزمانی نمیتونه به راحتی اتفاق بیفته. اینجا کراس ما
اینجا لوح 26 دوره ماست، به این راحتی که زده نمیشه که. پس ما این احتمال رو میدیم که این کراس به راحتی تایید نمیشه، یا بعد از این کراس ما یک کراس معتبر نیست که بعدش ما چی داریم؟ برگشت داریم. گفتم کراسایی که معتبر نیست و کیجنسن سریع تاییدش نمیکنه ما بعد از کراس برگشت داریم. حتی چرخشایی هم که با تأخیره، حالا به موقعش میگیم، چرخشایی که اجزا با تأخیره، مثلا اول تیکانسر ما میچرخه و با یه تأخیر بیشتر از 3-4 کندل کیجنسن ما میچرخه، این چرخشایی میگن تأخیری. با این تو این چرخشان وقتی های و لو حتی 9 دوره و 26 دوره هم زده میشه ما انتظار برگشت داریم تو چرخشای تأخیری. این کراس هم همینطور. بعد از این کراس مشاهده میکنید کیجنسن نمیاد سریع نوع 26 دوره بزنه و این کراس رو تایید کنه، فاصلهش هم زیاده. این کراس ما اینجاست، لو 26 دوره ما اینجاست، یه اختلاف قابل توجهی هستش. پس ما این احتمال میدیم مثلا این کراس معتبر نمیتونه باشه. پس با این کراس هم نمیتونیم وارد بشیم، چون تا بیایم با این کراس وارد بشیم برگشت زده. میکنید تا بیایم وارد بشیم تاییدیه بگیریم برگشت زده، روند تشکیل نمیشه باش وارد بشیم. خب پس با این کراس هم نمیتونستیم وارد بشیم. چرا؟ چون کیجنسن تایید نمیکرد. بعدش مشاهده میکنید اینجا چه اتفاقی میفته؟ حتی میاد یه های 9 دوره هم زده میشه. بچه نگاه کنید اینجا ما اگه یه باکس اینجا بندازیم بکنم اینجا، بله های 9 دوره ما زده میشه. من اینجا های 9 دوره ما با این کندل زده میشه، یعنی این چرخش ما چرخش معتبر هم هستش. آیا باز مجازیم وارد بشیم؟ خیر، چون کراس ما اینجا نزولی بوده، یک کراس نزولی داشتیم اینجا، چرخشمون هم درسته یک های 9 دوره زدیم. وقتی هم های 9 دوره میزنیم بیایم بررسی کنیم سویچمون چیه؟ 26 کندل بریم جلوتر، این تاییدیه سویچو چیکوره من قبلا خیلی دوستان گفتم 26 کندل اینجا، حتی سویچمون سعودیه. این ورم 26 کندل از چرخش کیجنسن تینکانسن میایم عقب‌تر، میبینیم چیکومونم سعودیه، یعنی بالای کیجنسن و کندل ها هستش. حتی تاییدیه سعودی دوتا هم داریم اینجا، ولی باز مجاز نیستیم. چرا؟ چون اینجا ما کراس داریم. ما چرخش تینکانسنمون گفتیم موقعی در جهت روند هستش که در جهت اسپن بی کیجنسن و کراس باید باشه. ما کراس اونجا نزولیه، فعلا اجازه نداریم تا موقعی که تینکانسن زیر کیجنسنه حتی اگه چرخش های 9 دوره معتبر بزنه وارد بشیم، چون بعدش این اتفاق میفته که الان تو مثال قبل گفتم. بعدش این اتفاق میفته، این اتفاق که میاد تینکانسن ما زیر کیجنسن میاد یه لوی 9 دوره میزنه. این اتفاقی که تو دوتا مثال قبلی هم تاکید کردم زیاد هم اتفاق میفته. این نتیجه بررسی هایی که میگم خدمت دوستان چند سال ما داریم روی این استراتژی کار میکنیم اینجاست دوستان، که اینجا اگه شما وارد میشدی با این چرخش تینکانسن، چرخش سوی تینکانسن که حتی چرخش معتبری هم هست چون های 9 دوره زده، استاپ فعال میشد. چرا؟ چون بعدش نمی اومد یک کراس بده، تینکانسن نمی اومد کراس سعودی انجام نداده، کراس سعودی انجام نداده. اگه کراس سعودی انجام میشد بله این اتفاق می افتاد. نگاه کنید این می اومد اینجا کراس سعودی انجام میشد، در پول بکش یا زده شدن های 9 دوره شما وارد میشد، هیچ مشکلی نداشت، این اتفاق می افتاد. ولی اینجا نه. پس بعد ثبت میکردی یا کراس سعودی انجام میشد در پول بک و یا زده شدن های 9 دوره وارد میشدی، یا بعد ثبت میکردی یه لوی 9 دوره این زیر زده میشد. خب حالا اینجا یه لوی 9 دوره زده شده. خب دیگه میریم در حالت دوم بررسی میکنیم. حالت دوم ما چی بود؟
نقطه ورود در خلاف روند. الان روند ما تا اینجا چیه؟ صعودیه دیگه. نگاه کنید اسپن بی ما اینجا صعودیه. اسپن بی ما های 52 زده، اکیجنسن ما های 26 زده. روند ما اینجا صعودی شده اصلا کلا. اینجا که های 26 و 52 شکسته شده، روند ما صعودی شده. یعنی ما اگه بخوام با این چرخش تنکانسن هم وارد بشیم زیر اکیجنسن، تو این نقطه باز خلاف روندیم. چرا خلاف روندیم؟ چون هنوز اسپن و اکیجنسن ما نچرخیدن و لو 26 و 52 زده نشده. بخوایم با این تاییدیای سویچ و چیکو هم وارد بشیم، مشاهده میکنیم باکسمون هم بکشیم، باز هنوز سویچ کومو نزول هم تشکیل نشده از این نقطه چرخش. اینجا هم بخوایم بکشیم 26 کندل بیایم عقب، حالا با نه دیگه چیکومون هم زیر کیجن نرفته که بگیم خروج از کیجن داشتیم، یه جورایی پس ورودمون ریسکی میشه. ولی نقطه اتکای ما اینه که آقا این تنکانسن ما اومده زیر کیجنسن چرخیده و بعدش میایم بررسی میکنیم ببینیم لو 26 و 52 دوره از این نقطه چرخش تنکانسن چقدر میتونه فاصله داشته باشه که میتونه ورود ما رو کمیستر کنه. میایم یه باکسی از این نقطه چرخش میکشیم، حالا یه باکس 26 دوره میکشیم. خب مشاهده میکنید دیگه این لو 26 دوره ما اینجا زده میشه. یعنی اگه ما این نقطه چرخشمون اینجا میشه دیگه، یعنی آره لو 9 دوره ما اینجا میشه. لو 9 دوره ما کجا زده میشه دقیقاً؟ لو 9 دوره ما دوستان اینجا زده میشه، تو این نقطه. ما خطشو بکشیم، تو این نقطه لو 9 دوره زده میشه، تو این نقطه هم لو 26 زده میشه. فاصلش با ارفاق قابل قبوله که بتونه یه چرخش همزمانی داشته باشیم، با توجه به اینکه خب میگم تنکانسن ما زیر کیجنسن چرخیده و این اختلاف لو 9 دوره و 26 دوره هم کمه. ما میتونستیم با حالت ریسک پذیری حتی با چرخش تنکانسن این زیر کیجنسن وارد بشیم. خب این نقطه ورود ما میشه چی؟ دیگه در خلاف روند. اینجا دیگه در خلاف روند هستیم، در خلاف روند. خب بعدش مشاهده میکنید که ما اگه از اینجا بیایم یه باکس بندازیم از این نقطه‌ای که حالا تنکانسن ما چرخیده، یه باکس 52 دوره هم اگه بندازیم و لو 50 دوره هم به دست بیاریم، آره لو 50 دوره ما در حقیقت از این نقطه چرخش لو 50 دوره ما حالا از نقطه‌ای که حالا کیجنسن میچرخه، بله این حدود میشه دیگه، تقریبا اینجا میشه دیگه، لو 50 دوره ما اینجا میشه. و مشاهده میکنید ما یک چرخش اسپن بی هم داشتیم بعدش، یعنی چرخش اسپن بی هم با یه حالا تأخیر قابل قبولی انجام شده. ولی میگم اینجا دیگه نقطه ورود ما چون خلاف رونده یه نقطه ورود ریسک پذیرتر میشه، ولی باید بیایم بررسی کنیم دیگه ببینیم آیا اینجایی که تنکانسن ما میچرخه لو 9 دوره میزنه اختلافش با لو 26 دوره چقدر. اگر اختلافش کم باشه ممکنه بعد از چرخش تنکانسن ما که لو 9 دوره میزنه و سریعا بیاد و بعدش با کندل بعدی لو 26 دوره هم زده بشه که حالا یک چرخش اگه بررسی کنیم این دو تا نقطه رو تحت دو کندل رو گفتم میتونیم به عنوان چرخش همزمانی در نظر بگیریم. این اختلاف چرخش تنکانسن اینجا با کیجنسن ما که چرخش های نزولی اولشون هم هستش در حد دو کندله، پس این چرخش همزمانیه و خودش نوید یک حرکت با موتور قوی میده که در ادامه میاد لو 50 دوره هم شکسته میشه و مشاهده میکنید که دیگه یک حرکت با موتور قوی برای ما تشکیل میشه. پس ما موقعی هم که میخوایم در خلاف روند وارد پوزیشن بشیم
باید به یک سری تاییدیا دقت کنیم. خب اگه اینجا ببینید، اینجا اگه ما می اومدیم وارد می شدیم با این چرخش تنکانسن وارد می شدیم، حتی ما تایید سویچ کومو رو داشتیم، تایید چیکو رو داشتیم، اینا بالا سویچ کومو ما سعودی بودش، چیکومون هم بالای حالا کیجن و کندلا و اپ بودش، پس چیکومون هم سعودی بوده. حتی اینجا تو این نقطه می‌خواستیم با چرخش تنکانسن زدشون های نقطه رو باید بشیم، حتی عرض کردم در جهت روند بودیم، این اسپن بی و کیجنسن ما هم سعودی بود. ولی نکته مهم اینه که ما در خلاف کراس داشتیم وارد می شدیم. گفتم ما موقعی میتونیم در جهت روند با چرخش تنکانسن وارد بشیم که کلا نقطه ورود ما با تنکانسن در جهت اسپن بی کیجنسن و کراسمون باشه. خیلی مهمه. بعد سعی میکردیم که این تنکانسن بیاد کراس کنه کیجنسن رو، یه پول بک بهش بزنه، یه های 9 دوره بزنه و خود رو وارد میشدیم. ولی مشاهده میکنید بعدش اومده این های 9 دوره زده، ولی بعدش اومده لوی 9 دوره زده زیر کیجنسن. ببین تا موقعی که تنکانسن ما زیر کیجنسن اجازه نداشتیم. چرا اجازه نداشتیم؟ چون کراسمون نزولی بود. موقعی که این میاد کراس میزنه که تو سعودی میزنه تنکانسن کیجنسن میشه کراس تنکانسنمون میره بالای کیجنسنمون دیگه اینجا مجاز بودیم، تو پول بکش میتونستیم وارد بشیم، یعنی یه های 9 دوره هم میزد بالاش. ولی اینجا مشاهده میکنید اگه ثبت نمیکردید وارد میشوید تو این منطقه، اینجا و تازه وارد میشوید استاپتون راحت میخورد و اگه استاپ هم نذاشتید میره تو ذره بالا میرفتید. نمی‌دونم چه اتفاقی بعدش میافتاد. اینه که فرق بین نقاط ورود برای ما اینجا مشخص میشه. نقطه ورود خیلی مهمه دوستان، بسیار مهمه و بسیار باید نکات نقطه ورود رو تو این استراتژی دقت لازم رو داشته باشید، چون میتونه جهت پوزیشن شما رو عوض کنه. خب اینجا یک لو 9 دوره میزنه زیر کیجنسن، بعدش هم بررسی میکنیم میبینیم یه چرخش همزمانی بین تنکانسن کیجنسن، چون اختلافش در دو کندل بعد کیجنسن ما چرخیده. درسته اول ما با چرخش تنکانسن چرخش ریسکیه چون خلاف رونده دیگه، ولی تنکانسنمون داره زیر کیجنسن میچرخه، ابرمون هم چیه؟ نازکه. به قول معروف تو گردن اب هستیم. قسمتایی که اب کومو نازک میشه بهش میگن گردن اب. تو گردن اب هستیم، احتمال شکستنش خیلی زیاده. ابرمون ضخیم نیستش که بگیم، ابرمون هم نازکه، اینا هم باید در نظر بگیریم. ابرمون زیرش نازکه، تنکانسنمون زیر کیجنسنمون چرخیده، با یه حالت ریسک پذیری و داشتن یک حد ضرر نزدیک میتونیم وارد بشیم و این ریوارد خیلی جذاب رو ما بگیریم. پس نقطه ورود ما در خلاف روند میتونه انجام بشه به شرط اینکه تأییدی ها رو لازم رو داشته باشیم، یعنی بدونیم که تنکانسن ما داره کجا میچرخه. خیلی مهمه. تنکانسن ما داره آقا زیر کیجنسن میچرخه، بالای کیجنسن میچرخه. این مهمه. تنکانسن ما زیر سطح ولید داره میچرخه، بالای سطح ولید داره میچرخه. این خیلی مهمه. به موقعیت و جهت چرخش تنکانسن نسبت به سطوح ولید و نسبت به کیجنسن باید دقت کنیم. این خیلی مهمه. هم در تایید نقطه ورود در جهت روند با تنکانسن، هم در نقطه ورود حالا ریسک پذیری یا پر ریسک در خلاف جهت روند با تنکانسن. اینا رو باید دقت کنیم به موقعیت و جهت چرخش تنکانسن نسبت به سطوح ولید و کیجنسن. خب بریم دوستان یک مثال دیگه بزنیم. خب اینجا یه مثال خیلی خوبه، اینم میتونیم بررسی کنیم. بعدم میام لایو مارکت هم بررسی میکنیم. خب اینجا دقت کنید روی چارت طلا ما روندمون از قبل چیه دوستان؟ سعودیه. چرا؟ مشخصه دیگه، این اسپن بی ما هستش، این خط مشکی رنگ اسپن بی ما هست، اسپن بی شیفت 0 ما هستش. این از قبل های
50 دوره زده شده و صعودیه. پس روند ما صعودیه. اینجا تنکانسن ما میاد میچرخه، یک لو 9 دوره میزنه، مشخصه این تو این نقطه تنکانسن ما میاد میچرخه، یک لو 9 دوره میزنه اینجا، دقیقا اینجا با این کندله یه لو 9 دوره زده میشه. آیا ما مجاز بودیم وارد بشیم؟ خیر. چرا؟ چون چرخش تنکانسن ما بالای کیجنسن ما هستش. اولا که خلاف روندیم، خلاف جهت اسپن بی هست، خلاف جهت کیجنسن ما هستش. اینجا کیجنسن ما هم چرخیده یه های 26 دوره اینجا زده. نکنید این چرخشه های 26 دوره است که زده. پس خلاف روند هستش این چرخش تنکانسن ما. و نکته مهم اینه که بالای چرخش ما، بالای چرخش تنکانسن ما، یه چرخش حتی معتبر هم هستش، لو 9 دوره زده بالای کیجنسن ما. چرا؟ چون بعدش امکان داشت این حرکت اتفاق بیفته، بیاد یه پول بک بزنه بالای این کیجنسن ما و بره به سمت بالا. این اتفاق ممکن بود با احتمال خیلی بالا انجام بشه. خب ما بعد ضبط میکردیم یک کراس نزولی تشکیل میشد بین تنکانسن کیجنسن. اینجا دیگه داریم خلاف روند وارد میشیم دیگه، درسته؟ و بعدش که کراس نزولی تشکیل شد و تنکانسن ما اومد زیر کیجنسن ما، مشاهده میکنیم خب ابر ما خب نازکه، یعنی این قسمت تقریبا تو گردن ابر قرار داریم، ابر ما نازکه، احتمال شکست شدن زیاده. و نقطه‌ای که اینجا کراس ایجاد میشه یه باکس، اگه 26 تایی ما بندازیم، لو 26 ما اینجا در میاد. اینجا میشه لو 26 دوره ما و میشه بگیم حالا اختلافش قابل قبوله بین لو 26 دوره و کراس ما و احتمال داره با کندل های بعدی این لو 26 دوره هم زده بشه و یک چرخش همزمانی اتفاق بیفته که مشاهده میکنید دیگه. این قسمت وقتی که کراس تشکیل میشه، کیجنسن ما میاد سریع این کراس رو تایید میکنه با یه اختلاف چی؟ جزئی در حد یکی دو کندل، یک کندل، با یه اختلاف جزئی در حد یک کندل. حالا اینجا میاد کیجنسن ما میچرخه و یک لو 9 دوره، یک لو 26 دوره میزنه. گفتیم موقعی کراس ما تایید میشه که کیجنسن ما سریع بیاد های لو بزنه. اینجا کراس ما نزولیه، کراس تنکانسن کیجنسن ما، بعدش سریع کیجنسن اومده یه لو 26 دوره زده، این کراس ما رو تایید کرده. چون وقتی که باکسمون از کراسمون میندازیم میبینیم که لو 26 دوره ما یک فاصله حالا قابل قبولی داره از کراس ما. قابل قبول یعنی مثلا تقریبا میشه گفت نزدیکه و احتمال اینکه زده بشه زیاده. و همچنین وقتی که از این کراس 26 کندل به سمت جلو میریم، سویچ کومو تشکیل شده. ببینید خیلی مهمه، این کراس داریم تایید نقطه ورودمون رو میگیریم، سویچ کومو تشکیل شده، این یه تاییدیه. و از این کراس 26 کندل به سمت عقب وقتی میریم، اینجا مشاهده میکنید که چیکو اومده زیر کیجنسن و داره از کندل هام خارج میشه. پس این دوتا تاییدیه رو داریم. تاییدیه بعدیمون اینه که لو 26 دوره ما نزدیک کراس ما هستش، کراس نزولی ما هستش و ما اینجا میتونیم با یه ریسپذیری قابل قبول و داشتن یک حد ضرر نزدیک وارد پوزیشن میشیم. و بعدش مشاهده میکنید که وقتی که کراس تشکیل میشه و لو 26 اینجا زده میشه، با یه فاصله کمش لو چی زده میشه؟ با یک فاصله کم اینجا لو 26 زده میشه، با یه فاصله قابل قبول و
لوح 50 دوره اینجا زده میشه. این لوح 50 دوره است که زده میشه اینجا تو این نقطه. لوح 50 دوره زده میشه و ما حتی شاهد چرخش همزمانی بین کیجنسن و چی هستیم؟ اسپن بی هستیم. در حد یک کندل اختلاف چرخش همزمانی میشه دیگه، چون گفتیم در حد یکی دو کندل چرخش همزمانی حساب میشه و ما حتی شاهد یک چرخش همزمانی بین کیجنسن و اسپن بی هستیم و بعدش مشاهده میکنید دیگه یک روند، یک حرکت با مومنتوم قوی برای ما تشکیل میشه که میره تارگت های سطح بعد پایینتر رو برای ما تاچ میکنه. پس این نقطه ورود بسیار مهمه. ما اگه اینجا با این چرخش تنکانسن بالای کیجنسن وارد می شدیم، اجازه نمی دادیم که این کراس تشکیل بشه و این کراس وقتی تشکیل می شد بعدش بعد می اومدیم بررسی می کردیم که وقتی این کراس تشکیل میشه آیا ما تایید سویچ کومو رو داریم، تایید چیکو رو داریم، آیا بعد از اینکه کراس تشکیل میشه تایید چرخش کیجنسن یا لوح 26 دوره رو با فاصله کم داریم. اینا رو بعد میایم بررسی میکنیم. اگه صرفا با اون چرخش تنکانسن بالای کیجنسن وارد میشدیم این اتفاق میتونست برام اتفاق بیفته و ما حتی خلاف جهت وارد پوزیشن بشیم. این نقطه ورود بسیار مهمه دوستان. نکاتش اینا حتما باید تمرین تکرار داشته باشید تا بتونید با ریسک کمتری وارد پوزیشن بشید. خب بریم اینجا لایو مارکت رو بررسی کنیم. ببین دوستان تو این قسمت تنکانسن ما چرخیده با یه تأخیری کیجنسن ما چرخیده. خب این چرخش تأخیریه دیگه، گفتیم در حد یکی دو کندل چرخش همزمانی میشه. بیشتر از 3 کندل و به بالا دیگه ما چرخشمون میشه چرخش تأخیری. چرخش های با تأخیر حالا خیلی دوستان عرض میکنم ما بعد از هر چرخشی که تأخیری باشه، یعنی بیاد ها یا لو 9 دوره بزنه، ما معمولا یا کراس بده ما بعدش برگشت داریم، بیاد با چرخش تأخیری بیاد کیجنسن به چرخه بعد از زده شدن های یا لو 26 دوره ما برگشت داریم. وقتی چرخش تأخیری باشه یعنی با تأخیر اسپن بی بیاد نسبت به کیجنسن به چرخه، ما بعد از چرخش اسپن بی یا زده شدن های لو 50 دوره بازم برگشت داریم. خب ما در چرخش های تأخیری اینجا دیگه باید وقتی روندمون در حقیقت خلاف روند هستیم، یعنی چرخش تنکانسن ما و کیجنسن ما تأخیری هستش، همزمان نیست و خلاف روند، خلاف اسپن بی هستیم، اینجا دیگه باید صبر کنیم تا اسپن بی ما بچرخه و روند رو برای مشخص کنه. خب ممکنه دیگه اسپن بی ما همزمان بیاد با کیجنسن بچرخه که ما یک حرکت میتونیم با مومنتوم قوی داشته باشیم. ممکنه اسپن بی ما باز بیاد با تأخیر نسبت به کیجنسن ما بچرخه که ما اینجا باز انتظار داریم بعد از چرخش اسپن بی های زده شدن های لو 50 دوره ما یک پول بک یا یک برگشت داشته باشیم. در اون پول بک و برگشت میتونیم با تایید چرخش تنکانسن وارد پوزیشن بشیم که این مورد هم میریم مثالشو بررسی میکنیم. خب بیاید این لایو رو بررسی کنیم تا بریم دنبال مثالای چرخش های با تأخیر، این چرخش هایی که با تأخیر هستن اونجا چجوری تایید نقطه ورود بگیریم. ما چرخش های همزمانی رو گفتیم که همزمان با زده شدن های لو ایزا میتونیم وارد بشیم چون چرخش همزمانیه. چجوری چرخش های همزمانی تشخیص میدادیم؟ گفتیم موقعی که هایولو اجزا یکی باشه یا خیلی به هم نزدیک باشه، اختلافش خیلی جزئی باشه، یا وقتی که اجزا به هم نزدیک میشن هایولوشون یکی میشه، اینا نشانه‌های چرخش همزمانیه. ولی موقعی که چرخش همزمانی نداریم، یعنی اجزا با اختلاف بیشتر از 3 کندل نسبت به هم چرخش دارن، این دیگه چرخش ها همزمانی نیست و بعد از هر چرخش اجزا ما برگشت داریم معمولا. و این مثالش رو میام خدمت دوستان کامل بررسی میکنیم. خب اینجا رو دوستان دقت کنید، ما چرخش با تأخیر داشتیم،
یعنی کیجنسن ما با تأخیر نسبت به تنکانسن ما چرخیده. درسته بعد از چرخش تنکانسن ما یک کندل شارپ داشتیم، ولی این کندل میتونه کندل خبری باشه، این تو تایم خبر باشه، چون معمولا چرخش‌های با تأخیر ما همچین کندلی نداریم. چرخش‌های وقتی همزمانی بشه مثلا اجزا ما میتونیم همچین حرکت با مومنتوم بالا داشته باشیم. این میتونه نشانه یک کندل خبری باشه که باش مشاهده می‌کنید یک کندل با نزولی هم زده شده و روندی برای ما شکل نگرفته و این میتونه نوید یک کندل خبری باشه. خب بعدش مشاهده می‌کنید ما هنوز اسپن بی ما نچرخیده و روند کلی ما نزولیه چون اسپن بی ما نچرخیده. خب میریم جلوتر. اینجا ما با این چرخش تنکانسن آیا مجاز بودیم وارد بشیم؟ خیر، مجاز نبودیم وارد بشیم. چرا مجاز نبودیم وارد بشیم؟ درسته چرخش تنکانسن ما در جهت رونده، چرخش تنکانسن ما در جهت روند کلی ما اسپن بیه دیگه، ولی بالا یکی جنسنه. عرض کردیم ممکن بود این اتفاق بیفته که احتمال هم الان هست، این احتمالش هم هنوز هم هست که بیاد این حالت حتی از وسط اتفاق بیفته بره سمت بالا. این احتمال زیاد ممکن اتفاق بیفته، پس ورود ما نمیتونست ورود مناسب باشه. تیپسی که دوستان تو ایچی کلاسیک میگن خب هر جا فلت کیجنسن دیدیم و هفته 8 دیدیم، این حالت همه جا جواب نمیده دوستان. وین ریتش پایینه، شاید پایینتر از 50% و تو برخوردها وقتی هفته 8 داریم ممکن اصلا بیاد این شادوش حتی به این تنکانسن هم نرسه، بیاد این وسطا برگرده. خاطر این صرفا نمیتونید با یه تیپس فلت کیجنسن و هفته 8 وارد بشید. خیلی ها رو این تیپس به اشتباه میندازه متاسفانه. خب اینجا ما باید اجازه بدیم یک کراس ببین، چون الان کراس ما اینجا سعودیه، یه جوری داریم داخلا درسته در جهت روند کلی اسپن بی هستیم ولی کراس ما هنوز سعودیه. بعد بذاریم که تنکانسن بیاد یک کراس نزولی تشکیل بده، بعد یک کراس نزولی تشکیل داد، نکنید یک کراس نزولی تشکیل میده، بعد یک کراس نزولی تشکیل شد در پول بکش که میاد لو 9 دوره میزنه، میتونید با خیال راحت وارد بشید تا تارگت سطح بعید بالاتر. این ورود شما خیلی کمی‌تر میتونه باشه تا این ورود شما چرخش تنکانسن بالای کیجنسن شما. این خیلی نکته مهمی هستش. خب بریم اون نکته‌ای که دوستان در مورد با چرخش‌های تأخیری هستش که خیلی هم اتفاق میفته. ما چرخش‌های همزمانیمون خب کمتره روی چارت، ولی چیزی که روی چارت خیلی زیاد اتفاق میفته ما چرخش‌های تأخیری داریم. خب این حالت اگه کراس تشکیل نشه، کراس نزولی بین تنکانسن کیجنسن و تنکانسن بیاد بالای کیجنسن اینطوری بچرخه و یک های 9 دوره بزنه، شما با های 9 دورش هم حتی باید اجازه بدید که این زده شدن های 9 دوره این همزمان بشه با زده شدن های 52 دوره که با خیال راحت وارد بشید تا تارگت سطح بعید بالاتر که میشه محدوده 23 46 یا 47 میتونید وارد بشید تا تارگت سطح بعید بالاتر. خب بریم مثال هایی از چرخش های تأخیری خدمت دوستان بگیم که مهم هم هستش. این چرخش های تأخیری مهمه. ما تا حالا چرخش های همزمانی بحثیم، چرخش های تأخیری که زیاد هم اتفاق میفته دیگه، روی چارت خیلی زیاده. بکنید دوستان جان. خب الان اینجا اسپن تنکانسن ما چرخیده اینجا، درسته؟ مشخصه دیگه تنکانسن چرخیده با یه تأخیری کیجنسن ما چرخیده. چرخشش معتبره، اینجا معتبر شده. آره اینجا چرخشش معتبر شده، حالا اینجا نبوده، اینجا فکر کنم بله 26 دوره زده شده معتبر شده. این دقیقاً چرخشش اینجا معتبر شد. حالا چرخش معتبر هم در نظر بگیریم، ببین با چه تأخیر زیادی کیجنسن اومده نسبت به تنکانسن چرخیده. باز با یه تأخیر زیادی اسپن بی ما
ببینیم این چرخش اسپن B ما معتبر بوده. بله، چرخش اسپن B ما اینجا های 52 زده شده. چرخش اسپن B ما اینجا معتبر شده. حالا یه ذره بالاتر اینجا معتبر شده. بزرگش کنیم که بهتر مشخص بشه. چرخش اسپن B ما اینجا معتبر شده. خب این چرخش با تأخیره دیگه. ما کجا مجاز بودیم وارد بشیم؟ چون چرخش با تأخیره ما با چرخش تنکانسن کیجنسن اجازه نداشتیم وارد بشیم. چون ببین تا میاد های 26 دوره میزنه برگشت میزنه. نکنید برگشت زد. تا های 26 دوره برگشت زد. گفتیم تو چرخش های تأخیری با زده شدن های و لوح اجزا ما برگشت داریم. چرخش های تأخیری یعنی اجزا با تأخیر با اختلاف سکندر بالا سال هم میچرخن. مشاهده میکنید های 26 دوره زد برگشت زد. های 50 دوره زد این بالا رفت های 50 دوره زد برگشت زد. خب اینجا بعد ثبت کنیم اسپن B ما تو چرخش های تأخیری اسپن B ما بچرخه، روند ما مشخص بشه که روند ما الان صعودی شد. در پول بکش بعد از چرخش اسپن B در پول بکش با تایید چرخش تنکانسن میتونیم وارد بشیم. خب اینجا های 52 رو زده شد، ما یه پول بک داشتیم. مشاهده میکنید پول بک داشتیم. این پول بک کجا مجازیم وارد بشیم؟ با چرخش تنکانسن. خب چرخش تنکانسن ما که باید بالای کیجنسن باشه دیگه، مشخصه دیگه. وقتی که یک های 9 دوره میزنه اینجا تو این نقطه، وقتی که های 9 دوره میزنه اینجا میشه دیگه، این نقطه مونه. بله اینجا میشه های 9 دوره. وقتی که یه های 9 دوره میزنه ما مجاز بودیم وارد بشیم تا کجا؟ تا تارگت سطح ولید بالاتر که اینجا نزدیکه دیگه، تارگتمون نزدیکه. اینجا برای ما تیپی میشه. پس تو چرخش های تأخیری ما اول باید ثبت کنیم که روند ما مشخص بشه. روند ما چه مشخص میشه؟ با چرخش اسپن B. چون چرخش با تأخیریه ما بعد از چرخش هر کدوم از اجزا چی داریم؟ برگشت داریم. نکنید تنکانسن چرخیده کراس داده برگشت داشتیم. بعدش کیجنسن چرخیده های 26 دوره زده برگشت داشتیم. بعدش اسپن B چرخیده های 52 رو زده برگشت داشتیم. حالا دیگه اینجا وقتی اسپن B میچرخه روندمون مشخص میشه. گفتیم روند کلی رو با چی مشخص میکنیم؟ با چرخش اسپن B. روندمون اسپن B وقتی میاد های 52 رو میزنه صعودی میشه. وقتی که روند صعودی میشه در برگشت یا پول بکش با چرخش تنکانسن میتونیم وارد بشیم. چون تنکانسنمون دیگه در جهت روند کل اجزا میشه دیگه تا تارگت سطح ولید بالاتر. حالا اینجا تیپی اون نزدیک بوده، اینجا وارد میشدیم تیپی اون اینجا در نظر میگرفتیم. چون وقتی که با چرخش تنکانسن در جهت روند وارد میشیم اولین تیپی اون میشه چی؟ تارگت سطح ولید بالاتر. وقتی هم با چرخش های همزمانی وارد میشیم، چرخش های همزمانی مخصوصا بین کیجن و اسپن B، اولین تارگت اون میشه سطح ولید بالاتر. خب این یه مثال از اولین تارگت اون میشه سطح ولید بالاتر. خب این یه مثال از چرخش های همزمانی بودش، چرخش های با تأخیر بود. یه مثال دیگه خدمت دوستان بگیم. این چرخش های با تأخیر رو تو این جلسه ما اومدیم مثلا نکات ورود خروج، نقاط ورود و مفصل با جزئیات و تکمیلی خدمت دوستان عرض کردیم. من سعی کردم این جلسه تکمیلی باشه که دیگه فقط صرفاً مربوط به نقاط ورود با چرخش اجزا باشه که سوال خیلی از دوستان بودش و تو این مورد دیگه امیدوارم که دوستان تاییدیه خوبی داشته باشن، چون مفصل اومدیم تو این ویدیو مباحث رو گفتیم. خب یه مورد دیگه از چرخش با تأخیر رو ما اینجا میخوایم بررسی کنیم. خب اینجا مثال خوبیه. نگاه کنید تنکانسن ما چرخش تأخیری اجزا،
تنکانسن ما چرخیده با یه اختلاف فکر کنم 4-5 کندل، درسته؟ با یک اختلاف، حالا اینجا 5 کندلیه، بعد بررسی کنیم ببینیم تو این 5 کندل آیا های 26 بله هم درسته، با یه اختلاف 5 کندلی که چرخش تأخیری میشه دیگه، گفتیم بالاتر از 3 کندل به بالاتر چرخش تأخیری حساب میکنیم. کیجنسن ما چرخیده که مشاهده میکنید وقتی چرخش تأخیری باشه بعد از اینکه حتی های 26 دورم زده میشه، نکنید شما اگه میومدید تو این چرخش تأخیری با های زده شدن های 26 دور وارد میشدید، به این بعدش برگشت داشتیم یا استاپ میخوردید، حالا اگه استاپتون نزدیک بود استاپ میخوردید. پس چرخش تأخیریه، بعد از حالا چرخش تنکانسن حتی کراسمون و چون نزدیک بوده چرخش اسپن کیجنسنمون نسبت به حالا کراسمون، بعد از زده شدن های 26 دوره ما برگشت داشتیم. خب اینجا برگشت داشتیم مشاهده میکنید و باید منتظر باشیم که اسپن بی ما بیاد بچرخه و روند کلی ما رو مشخص کنه. خب اینجا بعد از یه حالت رنج اسپن بی ما اومده چرخیده ولی چرخش معتبری نداشته، یعنی اگه ابتدای چرخه ما اینجا باشه، این ابتدای چرخه ماست، گفتیم حد اکثر از ابتدای چرخه که یک های و لو هستش ابتدای چرخه ما، بعدش چرخش تنکانسن و کیجنسن هستش، باید حد اکثر اسپن بی ما 52 کندل بعدش بچرخه. اگه بچرخه چرخش معتبری داشته باشه ما چرخمون صعودی میشه. اگه نچرخه و چرخش معتبری نداشته باشه و این چرخش ما در اثر دست دادن لو 52 رو باشه، های 52 زده نشه، این چرخه ما هنوز صعودی نشده و هم وارد چرخه بعدی میشیم تا تکلیف مشخص بشه. حالا تو چرخه بعدی ممکنه روند صعودی بشه، ممکنه نزولی بشه. این خیلی مهمه. پس ما اینجا چرخش اسپن بی ما های 52 دوره زده نشد که ما بعدش بیایم بگیم در پول، چون تأخیریه در پول بکش وارد میشیم با تایید تنکانسن، وارد چرخه بعدی میشیم و در چرخه بعدی میایم بررسی میکنیم ببینیم وضعیت به چه صورته. خب در چرخه بعدی ما یک کراس داریم، مثلا یک کراس اینجا تشکیل میشه، یک کراس نزولی تشکیل میشه. با این کراس نزولی ما نمیتونستیم صرفا وارد بشیم. چرا؟ چون در حقیقت روند ما یا کیجنسن ما صعودی بوده، بعد ثبت میکردیم از کردم اینجا بیاد یه پول بک بزنه به زیر این کیجنسن، به این صورت با حالت کم ریسک وارد میشدیم. اینجا صرفا اجازه نداشتیم وارد بشیم. خب بعد مشاهده میکنید که بعد از این کراس نزولی ما یک کراس صعودی داشتیم و در پول بکش ما یک چرخش همزمانی داشتیم. اینجا چرخش همزمانی داشتیم، همه اجزا با هم چرخیدن، ولی باز اینجا نمیشد ورود جالبی داشته باشیم، چون وقتی که اسپن بی ما میچرخه و یک های 52 زده میزنه دقیقاً روی این، حالا اگه این سطح رو از قبل نداشتیم یا داشته باشیم میاد روی سطح ولید های 52 رو میزنه و نمیتونه ورود مناسبی برای ما باشه. گفتم وقتی که های 52 یا لو 52 زده میشه نباید اون های و لو 52 همزمان باشه با سطح ولید ما، یعنی روش باشه یا نزدیکش باشه. این خیلی مهمه. وقتی های و لو 52 رو زده میشه و ما با چرخش همزمانی میخوایم، چرخش همزمانی کیجن و اسپن بی میخوایم وارد بشیم، اون های 52 که زده میشه باید فاصله داشته باشه با سطح ولیدمون، فاصله قابل قبولی داشته باشه. وقتی یاد نزدیک یا
در حقیقت روی سطح ولید های 50 دوره یا لو 50 دوره بزنه، ممکنه ما برگشت داشته باشیم از سطح ولید. اینو باید دقت داشته باشید که وقتی ما چرخش همزمانی داریم مخصوصا بین کیجن و اسپن بی، اون های لو 52 دوره ما با فاصله نسبت به سطح ولید ما باشه. وقتی روی سطح ولید یا نزدیکش بیاد های لو 50 دوره برای ما تایید کنه، ما ممکنه از همون سطح ولید دوره برگشت داشته باشیم. اینجا مشاهده میکنید اتفاق افتاده. خب بریم یک مثال دیگه دوستان از چرخش تأخیری داشته باشیم، چون چرخش همزمانی خب مفصل توضیح دادیم. از چرخش های تأخیری ما یک مثال اگه داشته باشیم، خب اینجا فکر کنم مثال خوبی باشه. چرخش تأخیری، بله اینجا دقت کنید دوستان، خب روندمون از قبل اینجا نزولی بوده، حتی اسپن روند ما نزولی بوده، اینجا چرخش خب تأخیری خوبی داشتیم. اینو مثال خیلی خب اینجا تنکانسن ما چرخیده، بعد با تأخیر کیجنسن ما چرخیده، بعدم با تأخیر اسپن بی ما چرخیده. خب چرخش اسپن بی ما حد اکثر گفتیم ما چرخهامون مبنامون در ایچیموکو عرض کردیم 52 کندلیه دیگه در حقیقت، یعنی ما حد اکثر 9 کندل از هایولو ابتدای چرخه باید تنکانسنمون بچرخه، حد اکثر 26 کندل از هایولو ابتدای چرخه باید کیجنسن بچرخه و حد اکثر 52 کندل از هایولو ابتدای چرخه باید اسپن بی ما بچرخه. خب اینجا حد اکثر 52 کندل از هایولو ابتدای چرخه ما اسپن بی ما نیومده یه چرخش معتبر بزنه، یعنی لوی 50 دوره بزنه که این چرخه برای ما چی بشه؟ نزولی بشه. تایید نکرده. خب ما وارد چرخه بعدی میشیم و تکلیفو در چرخه 52 کندلی بعدی باید مشخص بشه، چون حد اکثر باید میچرخید اسپن بی و حد اکثر باید میچرخید 52 کندل از این هایولو. حالا یا چرخش معتبر داشت یا نداشت که اینجا نداشت، پس حد اکثر باید اجزا نسبت به هایولو ابتدای چرخه مثلا تنکانسن 9 کندل، کیجنسن 26 کندل و اسپن 52 کندل حد اکثر نسبت به هایولو ابتدای چرخه بچرخن. حالا ممکنه این چرخششون معتبر باشه، ممکنه معتبر نباشه و این نیستش که بگیم حتما سر این 9 26 52 بچرخن، میگیم حد اکثر باید از ابتدای چرخه اینا بچرخن، یعنی حد اکثر تنکانسن 9 کندل ابتدای چرخه بچرخه، کیجنسن 26 اسپن 52 کندل. ممکنه جلوتر بچرخن، ممکنه همزمان بچرخن که اصلا وقتی که همزمان از ابتدای چرخه بچرخن، عرض کردم چرخش همزمانی این حالت ایدئاله دیگه، یعنی همزمان با چرخش اجزا همزمان با هم بچرخن، یه حالت ایدئاله. نتیجه چی میشه؟ چرخش همزمانی حرکت با مومنتوم بالا. خب اینجا حد اکثر 52 کندل وقت داشته که اسپن بی بچرخه و این چرخه رو برای ما نزولی کنه، یعنی لو 52 نچرخیده و وارد چرخه بعدی میشیم. تو چرخه بعدی میایم بررسی میکنیم که به چه صورته. خب هایولو ابتدای چرخه‌مون چجوری مشخص میکنیم؟ ما باید هایولو ابتدای چرخه‌مون موقعی مشخص میشه که ما یک چرخش تنکانسن داشته باشیم، کراس داشته باشیم، چرخش کیجنسن داشته باشیم، یه سویچ هم داشته باشیم. این میشه هایولو ابتدای چرخه‌مون. یعنی این نیستش که هر جا یه هایولو داشته باشیم تنکانسن هم بچرخه اون بشه هایولو ابتدای چرخه. ممکنه فقط تنکانسن بچرخه بعدش شروع کنه چرخش مخالف بزنه در جهت روند اسپن بی کیجنسن حرکت کنه، اون دیگه نمیشه شروع چرخه که میشه ادامه چرخه قبل. ما چرخمون چجوری شکل میگیره؟ با یه هایولوی، بعدش با یه چرخش تنکانسن، بعد کراس، بعد چرخش کیجنسن، بعد سویچ. بعد این 3-4 تا رو داشته باشیم که چرخمون شکل بگیره دیگه. حداقل بعد این 3-4 مورد داشته باشیم که بگیم چرخمون ایجاد شده. وگرنه اینا نباشه که میشه همون روند، ادامه روند.
از چرخه ابتدا با یه های و لوی، بعد اون باید تنکانسن بچرخه، بعد کراس داشته باشیم، بعد کیجنسن بچرخه و یه سویچ که بگیم چرخه شکل گرفت. حالا بعدش اسمن بی ما حد اکثر 52 کندل میتونه این چرخه رو تایید کنه، یعنی های و لو 52 رو بزنه یا نزنه، یا چرخش معتبر نباشه. این برای ما خیلی مهمه. خب این چرخه اینجا دیگه شکل گرفت، اینجا که دیگه حتی کیجنسن ما دیگه چرخید، دیگه چرخه ما تقریبا شکل گرفت دیگه. خب در ادامه ما میام چرخش‌های، خب این چرخش چی بود؟ تأخیری بود. در چرخش‌های تأخیری چه اتفاقی میفته؟ گفتیم بعد از کراس یا چرخش کیجنسن ما برگشت داریم که برگشت داشتیم. بعد از چرخش معتبر اسپن بی که اینجا اتفاق میفته، حالا این چرخش معتبر هم نیست واسه، ببخشید، بعد از چرخش کیجنسن که این چرخش کیجنسن هم اینجا تازه معتبر نشده برای ما. چرخش کیجنسن اینجا معتبر شده برای ما. این چرخش بکنم، این چرخش حالا بررسی کنیم، تو این چرخش لو 26 دوره زده میشه. بله این چرخش برای ما معتبره. لو 26 دوره تو این چرخش زده میشه و مشاهده میکنید بعدش هم باز دوباره برگشتیم تو چرخش چیه؟ تأخیری بوده. بعدش برگشت داریم و اسپن بی هم نمیتونه این چرخه رو نزولی بودنش رو برای ما تایید کنه که روند نزولی شکل بگیره. در حقیقت وقتی اسپن بی میاد لو 50 دوره میزنه، در حقیقت چرخه نزولی رو تایید میکنه، شروع چرخه نزولی دیگه تایید میشه دیگه. در حقیقت اینجا نتونسته بیاد لو 50 دوره بزنه که این چرخه نزولی ما رو تایید کنه ادامه و به چرخه بعد منتقل شدیم. اینجا مشاهده میکنین اولش خب ما یه لوی داشتیم، بعد اومده تنکانسن ما اینجا چرخیده، دقت کنید چرخش تنکانسن داشتیم، بعد کیجنسن با تأخیر اومده چرخیده، اینجا اومده کیجنسن با تأخیر اینجا اومده چرخیده، چرخش تأخیریه دیگه. دقت کنید وقتی چرخش تأخیری باشه عرض کردم بعد از چرخش کیجنسن این زده شدن های 26 دوره ما برگشت داریم، برگشت داشتیم. وقتی چرخش تأخیری باشه حتی بعد از کراس و چرخش تنکانسن ما برگشت داریم که نمی کنیم برگشت داشتیم. اینجا مجاز نبودیم وارد بشیم چون روند ما نزولی بوده، چرخشمون هم تأخیری بوده. چرخشمون تأخیری بوده، روندمون هم نزولی بوده. اینجا کنید روندمون حالا یه جوری نزولی شکل گرفته بوده. اینجا باید ثبت می‌کردیم تا وضعیت با اسپن بی مشخص بشه. خب جلوتر که اومدیم یه چرخش همزمانی اجزا داشتیم، یعنی اگر اینجا رو بررسی کنیم ما یه چرخش اینجا نزولی تنکانسن داشتیم، تو این قسمت یه چرخش نزولی تنکانسن داشتیم. اینجا چون بالای کیجنسن بوده مجاز نبودیم باید بشیم، بعد ثبت می‌کردیم کراس بده. تو کراسش هم باید ثبت می‌کردیم چی بده؟ یه پول بک بده که نداده. ببین این میشه تایید نقطه. بعد ثبت می‌کردیم اینجا بیاد یه پول بک بده، یعنی یه لو 9 دوره بزنه که ما با ریسک کمتر بتونیم وارد بشیم که نزده. و بعدش ببین اگه صرفا با این کراس ما وارد می‌شدیم، با این کراس نزولی اگه صرفا وارد می‌شدیم در یه جورایی خلاف چرخش حالا کیجنسن بودش، چون کیجنسن ما هنوز سعودیه، با این کراس اگه وارد می‌شدیم و ثبت نمی‌کردیم که یه پول بک بزنه، یه پول بک بزنه زیر این کیجنسن، یه لو 9 دوره بزنه، مشاهده میکنید چه اتفاق میفته. بعدش یه چرخش همزمانی بین اجزا اتفاق میفته، یعنی های و لو 9 دوره 26 دوره 50 دوره با هم شکسته میشه اینجا و یک حرکت مومنتوم قوی ایجاد میشه و تارگت سطح برید بالاتر رو برای ما تاچ میکنه. اینجا مشاهده میکنید ما یه چرخش همزمانی بین اجزا داشتیم. پس در چرخش های تأخیری وقتی که خلاف روندم هستش، یعنی چرخش تنکانسن کیجنسن خلاف رونده، باید ثبت کنیم اسپن بی ما بچرخه و روند کلی ما رو مشخص کنه. چون اسپن بی ما اگه چرخشش تأخیر باشه با کیجنسن بعد در پول بکش باید وارد بشیم که پول بکش میشه با تایید تنکانسن ما. ممکنه چرخش
اسپن بی ما همزمان باشه با کی جنسن ما که اینجا میتونیم با زده شدن هایلو مشترک 26 دوره و 50 دوره وارد پوزیشن بشیم. خب دوستان عزیز، امیدوارم این جلسه نهم که بحث نقاط ورود با چرخش اجزا بود و جلسه خیلی مهمی هم بود، ویدیو مهمی هم بود، مورد قبول دوستان واقع شده باشه. حتما تمرین و تکرار داشته باشید و با تمرین تکراری که میتونید تو این استراتژی به تسلط کامل و بهتری برسید. ما در جلسه آینده که جلسه دهم میشه یک جمع‌بندی کلی و خلاصه از کل دورمون، دوره استراتژی سطوح ولید، خدمت دوستان بیان خواهیم کرد که با این جلسه که جلسه دهم میشه در حقیقت اتمام این دورمون رو تکمیل میکنیم. در حقیقت جلسه دهم ما میشه جلسه خلاصه و جمع‌بندی این استراتژی از اول دوره آموزشی ما تا انتهاش که از اول دوره آموزشی ما با تشخیص سطوح ولید شروع شد و در ادامه نقاط ورود و جزئیات تکمیل خدمت دوستان عرض کردیم. خب تا جلسه بعدی که جلسه آخر میشه دوستانو به خدای بزرگ میسپارم.